فاطمه ناراحت نباش. چطور ناراحت نباشم جیگر گوش. سلام خوبی؟ برو سلام. ایران پاپا که مونا مونه. پرتش آلن آقا بولت برم نه پرتش. ماما نیافتی عزیزم چی میخوای؟ ما بیا آب برات بریزم بگو وسیله زنگ ماما بیا تا بذارمش پایین الو سلام خوبی سلامتی؟ ممنون تشکر شما کوری ما هر چی تماس گیرون با شما اصلا شما جواب نمیدوین کی؟ ها تیمه خب ما به خدا خیلی زنگ از مثلا دم دفتر تمومه یا مثلا تو جواب من نمیدوی الان چه ببین من سی چه؟ خب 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 ما الان باید چه بکنم؟ نه دوار تیمه من دوره نیدم دباهو مثلا دوره بردارم و درارم من نه نیام اصلا اون موقعی که با جواب بوداری ندارین الان چه نمیام تیتو بیام چه بکنم؟ خدافز ماما دی بعد وقتا بیام چطور ماما؟ ما وکیلم زنیده چه؟ ایگو ساریگار رنج کارت تکه ایگو تو دچه تو دزیری نه ماما فقط ساریگار خوش نباشه تو بابا اون روز زمدم هوشش که من تره بگو همچین حرفی رو زدم ماما نیه نه ماما ناراحت نبو عزیزم ناراحت نبو ناراحت نبو نه ناراحت نبو غلط که بخود که ماما چطور ناراحت نبو نیگه بوده بهتر بره ماما این دوره من بسونه چی ناراحت نبو شرطی تره بسونه بی خود که من تره بسونه دورته اگه کی ناراحت نبو وکیل درامه که همه کار قانونی شه که ما ایران نبیام خارج از کشور بیام ولی که بیام ابلاغی و مثل گوشتیم چون بخون وکالت نامه داریم و ایگا درامه که همه کار شکل سرباز قابل بفرسته بیاد بیارته بود بی خود که سالگو اما موقعی که ساری گلو میبین کاش که ممنون که بیام برم بگوی دابرم یه دستی یه چیش بزیم ما اینا ما چی بکنم دوری نی اصلا معلکی من شهره تو که بخواد دورته بسونه ناراحت نبود فاطمه ناراحت نبود چطور ناراحت نبود جیگر گوشه نه نیمیش ماما نیتره بمو بسونه من تره تله ناراحت نبود اقای ناراحتی ندارم ما اصلا ما نیترم برم دیمو نه دیر نیبی عزیزم دیر نیبی نه بایی ناراحت نبود بایی ناراحت نبود عزیزم بایی فاطمه من تره دورته باید بسونه بایی اینو بسونه اینو من تره بسونه یا ماما دختر منه دختر فاطمه میذارم میگیره از دروب نه ماما پیش مامانی باید بسی ناراحت نباشه ایگو جمعی یه شکایت نامه زن سر پرونده که بچه نخواستم بودزم بودزم همون دوزی هم کار خوش بیاد الان تو ناراحت نبودم نم چی بود نانم چی کنم خوره برم تو ساری گونیم برم لا طوری نبرتش بگم تو بچه ندوزی یا یه حرفه لطفی ناراحت نبود هلا صبرم چیش تو نمی بچه جه تازه
آرامش پیدا کردم تازه فهمیدم زندگی چیه. حالا من بازم دینا برای چه بکنم؟ ما نیره بکنم لینا نیرم. نیره لینا اینجا قربون لینا برن لینا بگو ماما من نمیرم بیا بهش بگو بیا بگو ماما من خاله تو وای میسم بگو ببین ماما ناراحته بیا عزیزم بیا بگو مامانی چته مامانی چته لینا نیفتی ماما وایسا منم بیام عزیزم نیفتی لینا خانم نیفتی مامان در قفله در باز در باز مامان. کنیم در باز کنم اما سلام خوبی؟ سر کار؟ نیما پا این نام انذاریت بیکاره وکیل مزنیزه بیام داخل چی بکنم؟ یا داخل تاسید ما دور بردا بیم چی کار بیام خود من خود نوردی دوره آوردی دموش دایمون پدر چی طوری کردی؟ بدون دوره داخل یه سال بدون وردارش برش بره بجردنش پدر بعد من بیچار اون خدا روز آوردش خوندم دقیقا اون نشسته بیام گم سالی گلین گوی نتورنی بخشیمه خبرش نمیده اون دوره یه سال بود 2 سال بود نگم برش بره دی خواستن تید بدزدنش تو چطوری داری اون تیمو خواستم میزنی؟ آخه تو خواستیم میزنی همون مهونه بیام کشکن خبر ناش تو و کوریدون خان دیو دستیم ده دیان دوره تید حتما نفسه خودتون میخواستیم بدزنیش هنده خواهیش که نمی بدزش غیر خودتون ده هیچ که نمیگن خاله در مگم به تا دوره برام هی ساعتی 2 ساعتی تی دوره ارداشت بردش بره بیاد دوره ها ساعتی و این هیجه خدا چه میکردن در خواست برش خورده و هوا عوض کنن ساری گفت جلو خون داری دروی تم خوره نشسته و درومان گم در دوره دوی و خون گوی ها بریسی خوب حالا جلو نشته داشت اون سی ترده ساری گفت تو حالا دوره جلو خون دروی ایگی بود دوره آوردم دامت که مثلا یه ساعت بود همه خون دوره آوردم همین رو گم ساری گفت ای خیلی بیاد دوره بسوم وکیل گیرم دارم کار نکنم خواست گل مو بزنی؟ یه چه کاری بی؟ یه چه حرفی بی که دیگه کاری بی؟ برداشتیش بردیش رای بنشیم رای به باطیلی بردیش بی رفتی بی و ده هی جشتی ده کاره در خیلی زشته در وقت تلر گذشت کنو ده خواهونه نه و بسونو ده ایتنه هم نیلمت یعنی چه؟ هیچ خواهونه دقیقی همیش نمید دست از سر کردارم من چی کردم که مثلا تی اینجوری جا بردی کشتی اونش از صاحب بی دوره هم با دوره تا هم میخواه و دوره تا درس میخواه خواهی دوار من میخواد بدم دوار من بیام دوار من خمه دوار من بدینم ای خواهونه نه بسون یا بیام تای مو زندگی کن یا با هونه نبی بود تو بیام تتون زندگی کنم باید تای زندگی کن اینطوری بوده که بیاد زندگی کنه میتونه خب بیاد تی در سر مایمان وچردی رای دوار تا هم نیدی میره محقوم تا دوار تا بودی همو هی هارو میدم ده مخمت بیمارستان بیام خودتون حالا روز من دین چطوری بیام ایشان چطور نمیتونی اما بدونم بگی که مثلا میرم کشتم من خواستم میرم بکشم خدایی و چی جدی دی متنه مریض بی
نگم نمریز بیا اومد سی دوار دیمه تا هیچی نیست نگویم نمریز بیا گم ما الان مریضیم خوبیه خب یه دوره‌ای داره مریضی وقتی خوبه من یا تا آخر عمرم موتو مو موقع شوکه بیام شوکه من واردوی رم بیمارستان یه چند وقت بستری بیام دلیل نیست که تا آخر عمر نترم بشم ضعف کنم یا سیش مادری نکنم مو مادرم تو خود الان مادری تا الان نه حامله خوبه مثلا بچه تا بسرم و خوب بردارم برمش نه این دارم دلیل دارم که دوره تیسته او رو اومدن در همه ما نداشتم بیام اومد سی دوار ها ماما؟ نه دروی واسه چه بیا بشی بنا دوره چه آوردم بینیش برم آوردم برم رو الکی بود دروی بود پس سالی گوشیلا خون درایگی پای دام یه خوب همون منو ایستم درو کنم من گشار راستی بود منو هلا سالی گو پس خیلی سر جر داری ماما قشنگ با تو حرف بزنم بگم بابا این کاری که این رفتاری که تو به خود نشوندی سالی گل خونی سکس چه درایگی بابا قرآن زندگی طوری نیست که ته داری در پیشی بریش یعنی چه؟ یعنی چی درگی؟ یا بیایی رو یا اون زندگی ته ایستونام فلان بما این طرف هم تیسنی گوی دوارم تو رنگاری کنم بردی یا دواری بعد آوری دواره سیتسنم چه رفتی داره؟ چه تبعیضی دورم چی خوش داره زندگی کنه؟ من هر رو هی اومدن در هی چی بیاوردی هی وری اومدی هم بلتا گوش گوی نه هم موقع که اشکانی رو بونگت کرده بی هی گوی دارم سیش هم بیبیم نه؟ ها تردید همین سنده بلتی کنم آخه ما چه گناهی کردم که تیگی؟ ما هیچ گناهی نکردم اصلا برای هر دا هم بپرسی بقصری خب مقصر چرا ما؟ دیتون هم هی روز تاپسین دوارم بعد دوار تخم تو اشکنم ولی نمخر اضافه سیتن بردا برش دیم یاده نیادش اگه ایگی بردارم برمه شکایت چنه؟ خب شکایت کردم تا نه خواهونه درست یعنی چه مونه خونه نبرد؟ زندگی مونه که از از زحمت دستمون. اون تیگی دونیم چقدر کار کردم میدونی چقدر مونه بیمارستان کار کردم دونی همیشه قولی بیمارستان جونی کندم و او بر من باشگاه و ای بر قولی نیزم و او بر بافتنی که همین مونه زندگی اصلا نمیکنم کنی ما هیچ کار دارچه بنا ایگم خوی یکم انصاف داشته بوی ماشین عبستی زلپاق ماشین خوب ماشین همه تیسونم همه سیله تیسونم مهم نیست طوری نیست مو خوب میدونم چی شاید دوار هم در آن در بسونم هیچ نه ایتری مونه زندگی بسونی و نه ایتری دوار من من داشت ما کار فکری که تو آدم خویه ولی نه تو یه آدم بدجنسیه اصلا فکر میکردم که طوری بویی می طوری نیستم ولی وقتی دیدم دا تی طوری شدیم همه تو نه بدم آخه من چه کم چه بدی در مگو چند سالی که عروسون بیام چه بدی در حقتون که همون رو هنچون رایی بیوید ساخته همون رایی تی خالتی دیدنم مثل چه دوم چه میکنم اصلا فکر میکردم که تی طوری بویی گویم خیشیم قومیم این حرفا این حدیثت اصلا مردم بفهمن من خنده دیگه اگه نقشه داشتم خواستم اون زندگی تو بعد بسونم اون زندگی که ما جون کندم سیش همه ایدونه که ما چطوری اون زندگی رو به دست آوردم چقدر شونه خوصی کردم فکر کردی ها همینطوری بی که یه خونه همون رو نایه فاطمه و مرغمش نشست نه ذره من جون کندم سی زندگی تا این زندگی نترسان درست کنم من مثل زنگل مردم نشستم تو هیچ کار نکنم همه کار کردم تا می اون زندگی رو درست کردم ولی برادر ولی بعد هم بیا تو چی نگم گم این تاپسین هی جردی اف میزنی میزنی تی و چی سوال چرا ما اصلا هیچ وقت حرف نتیویش کنه دوره هم در موقع با تو مدد در انواع به تا دی ساعت دوره دامه در چی خیلی نه دوره دام که حالا برای شکایت کنیم من یه چه کاری دوره سیت خب ای دوره سیتی نه خب بلش بگو این شکایتی که دیکنی چنه یعنی واقعا یه بحث به همین یه هونه‌ای که ما دارم و همه این هونه‌ای که همه دارم سیل نایه من گوی میخوام چه کنم خمزنش میسرم ایگو همه میگی که پس سیتیلش دوره باره سیتیلش تیه دوره شهر در انگاری دیچه دوره دارم خود دوار ما شاه پریونه و بکردی دوار ما مثل دوارگل شانه که بلند سعی زنده اصلا ما خمونه را نیاز نیستن که تو بخوای بکنیم سرها یا چی بود حیف که حامله یعنی اگه حامله نبید همه رو سیتی بود ایران پاپه که مونا نه باید میگه قاهی کنن در سرها هره. یعنی میم لازم بیرون.
یعنی اصلا فکر اینه نیکم که تا همچین شخصیتی داشته بود. یعنی ما به شخصیتی؟ نیکم بی شخصیتی ولی شخصیتی که بخواه الکی نقشه بکشی نونا بخواه بیا دور منه بده زهرم درگی با نقشه خواستم خونه تا بسونم یعنی تا این قدر سیتی و ارزش قائل نبی که فقط تیه گرم کرده سی خونه ما تو برای تابنه دادگاه گسه هر سی چه دوستی هم دادگاه و نفع مخ اینه کنه ولی من میدونم چه بکنم بسته نمیگیرم الان خود زوره برای رو استراحت کن دفترش بسه؟ ها برای مامایل رو استراحت کن بس بگی مامان چه بکنم؟ این اصلا یه آدم ملی شریه که گرفتار شده من هر خوابی باشن جرکی با خطر نجات گیرشون ساری گل عربی متبی پروی درای گو من کار زاییسی چقدر پرو بی؟ اینا نکره در خانه پشه خدا داره چلو کنه اینجا شما نه دیگه نره پیش هم ساری گل پیش مامانجا مای میسی؟ ها؟ بیا دیگه نریم اونجا بیا عزیزم بفهم بیا دست بیا برو نبوسی بسافرم برو سلام ما فقط روچر سوسته نه؟ نه سوس که من سوس روشن بهتر سوس کردیم من نره بیرون بیا معلمة ثلاثة خنو غفور وما خنو خوبونه Abi tu mama itu. Abi jadi mana balik? Abi sih kita cari dulu. Sampai sana. Asal.
بودا بابا منم مامان جان برو دمپایاتو بپوش قربون چشای خوشگلت دارم دمپای بپوش. دمپایت خوشگلت که برات گرفتم کجا گذاشتیشون؟ برو درشون برو بیا. بودو اگه رفت آورده. برو ماما. برو. اونو که مامانی برات گیره بیاره. نسوزی مامانی بیا. فاطمه بیا. آوردیشون ماما؟ برو بشین اونجا چی اونجا ماما بپوشیشون خودت دارم اونجا بیاره بیا. هر جا دوست داری نه مامانی رو زد. دم حیات نه ولی هر جا دیگه دوست داری حیا. اشتباه نیست درست. درسته ماما درست. آفرین آفرین دخترم درسته کجاش اشتباهه؟ اشتباه نیست. درسته برای دخترم؟ اونم گفت اشتباهه. اوپا. اینجا میخوای کفشش کنم؟ خب بیا قربونت برم ماما میای تا لباساتو درست کنم برام؟ یه دقیقه بیا. مامان اینه بیار بده رو من بعد برو برو. دختر فاطمه دختر فاطمه کیه؟ جناب خانم دختر فاطمه. فاطمه کی؟ فاطمه چی؟ بابام ببخش. اینم ببخش. Nej, sorry, går vidare och går där till sen. آره. نونی که کسی ندیده. و دستی زنی. بیا. من ندرست مامان. تستم ببینیم. اینی که بینم. عروسک مال لینا خانمه لینا بانو میخوادم خودم چی واسه اینا رو بیارم اینجا ما تو بیا سریع میشین تا ما یه رو جور کنم برسیم بیا ماما برو با ما اینو میکنه خب بزنیم چه میتونی لاده بچه ما میتو سر تکشو میه پلاستیکی بس تا میزن جمع کنم نموری هنگی کی بونه؟
بشونه نبینم تو ماما ها بشون امیرا فعلا بالا باشون بالا ماما کی بود علی ببینش بیا ماما بیا اجازه نسوزه شب بینی و نا بیو ساری بلی هم پشمون بیو نه ساری بلی هم پشمون همه ساری بلی دوست داری آبید پیشش نرید پیشش ها خب من میخوام پیش مامان رو بایسا ماما نبایسا باشه؟ نه ببین گوش کن من چی میگم من میخوام پیش مامان جون مامان نبایسا باش نه باشه مامان نه کار کنم نه تو برو نه اینجا نه من نمیتونم دیگه میخوام اینا رو درست کنم بریم رنگ بزن بله نای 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 ای نای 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 ملک تمرین نام برقص ها گلی نه که ماما نکه لفتی شدی تو تو هم شلوار مشکل شده نکنم شلواری ماما بایستا بابانی یه دقیقه بایستا سلام سلام کجای بابا؟ چه؟ پرتشانه؟ آقا بولت برم نه پرتشی خوبی بابا دو؟ سلام پس نه خوبی بابا بیا روز کن چه خبر؟ سلام بستنی شوتی ها بسری شوتی برای با لاسلت عوض که بیا تا کار دار چکار داری بابا ما گوشی نقدر دردی نه تو اینه برو به کار دار اصلا حالا خونه بخواست برای دکتر سیزن سرم بزنم فبران سید بسونم برام خون بزنم سید نه بار برم بابا پچه چی؟ بابا اینه سی سرماخوردگی خوبه این چیه اونم خب پنیره که پنیرک هر یه نوع دارو مال عفونته دارو گیاهی مال عفونته بهار رسید ارزم بزرگ برسه اینه نه من همین بهار پیدا بود زمانی که ده بهار تموم موجوده یه به اینی گیر میایه اصلا دلیست اصلا اونو خب اصلا دلیست بیا ماما بیا خب نمیدونم دمپایات بردار دمپایی بکوش بابا برنه نرو دمپایی بکوش اینه بچه دونی؟ بچه؟ اون آب داغه ما اون آب خیلی آب سر بذار لنم آب بگیر بابا جون بذار لنم ببندم ماما کمش لنم آقای بری پیشم ساری گل وکیل زنگ زد ساری با شکایت فکر دوره دوزیان تیم بردن من با مامانی دمون ساری بدینو گم پگی شکای بیتی در قاعد یمونه سرم با اون در کنی یا باید زندگی کردی یا بیا ایرو کلفت کنی با یا برم بیا کلفت کنی یا اونه زنده نبی؟ بیا اونه زندگی مال جمعونه تو دست نایی سره هرچی با مخم زحمت کشیم طوری نی بابا با خواهیش هم کنی از اگر دونی چونه دیدش تو پمنس زنگ مردم سیمون کور زایی یه دوره زایی که به درد هیچ نمیخوره ایدوار حیفه ایدوار چی گفته کردیم ما دوره گیرن زخم نه ماما نه دوره زخم نیکنه دوره چی درد نمیخوره باشه دوار ما و درد خونه پره مشگون گو اول مونه زندگی تا بروم یا بیا کلفت خمه بود تا اصلا بگم مونه دوار درد کنیم یمونه سرم در قاعد فاطمه نزیرم زیر رو؟ نه نزدم خواست بزنه زفر بروی داور حالا سرم نظر خود چرا کچی میزنه ما تا با وکیل هم مشورت کنم تا بینام من وکیل بشه خب مجبورم دیگه مشکنم
خدا اگر در آخر سر اگر راهی نبینه در مجبور سی خاطر هم دور تنکی بابی چه؟ همونه بمیر پولنان با اون کور زفت کنم. بالاخره یه جای مونسی تجاره کنید چاره نوری. حتی خود بند خدا صبح تا سری ماشین کار کنید. خب چه بکنید چاره ای نیست. مجبور گشه اون موقع یه مونسی کراک. کمکی خیلی آمد. دست در میکنم غذا خالی کنم الهونو جانم میخوای بیا اینجا بشینی؟ بیا بقید مامان جان مامان تنها حتی چقدر گریه میکنی ماما عزیزم ما فکر کنه خاملش کنم فکر خاملش کنی بیا چی غذا درست کنه برای لنم میخوری؟ آره دیگر داره گوشت داره دیگه همه چیز داره دیگر میخوری؟ خب تا سفره رو تم کنم ماما اینجا بشین سفره پهن کن مامانی بابا دیدن باز نکه بیا آدینه دام صدا سی کنم بدا؟ بیا بیا دیگه دختر وای مامان جان عزیزم دعواش نگو دختر ما دعوا نکن پدای چشات بشن اینجا رو میز نشستن اشتباهه بگو چرا چون ما اینجا غذا میخوریم مگه میشه تا رو میز بشینی میشه اصلا نمیشه دست در نکنه ممنون خب دخترم میخواد به دوار آقا چی داری تو اون باید باش بسم الله آم بابا بونه شلوار دخترم کیست بذار رو سفره بیا اینم ببر زیتون ماما اونجا برشم بیا اینم ببر بیا آبم نه ماما شیر نیست آبه آبه گذاشتمش تو جلدش برو تا بیا شیر آره بیا باش نگو آبه بیا آمانی نگو بیا آمانی مجاورش آبه بابا آره تو میتونی بیا با میتونی صفحه زیتون بابا زیتون این برای تا من زید ماما بگو مال خودمه بگو مال خودمه بابا بیا برای دکر ماما با هم رفته به کی اینو من چه خاکی میذارم خب باز تا خودم بیام لباس بپوشم نه میخواد ما باید بیایم منم میگو چی ها؟ نه میخواد بیا تا خود اینطوری با وکیل صحبت کنی خب؟ آره شیگم وکیل همون روز جواب نبوده الان بیچینو بدبختی گیر خب الان که دیتوریه الان استری هم خود بره تجربه چه با وکیل صحبت کن اگر دی چیز نبود بیا واسه بیا تا با هم بریم نه اصلا نگو چی کن تو بهتر نی؟ باش باش کار ناری بینم قربونت خوش اومدی خدا خیلی خوش آمدی بیا گوشتم قربون برم برو بودید خدا نگه مادر خود ناراحت نبود ماما با ناراحت نبود درستی بود اصلا منی فکر نبود ماما آواز بیا بیا استه ها خیلی زنگی باش بزنی
خوبی آقای خادی شما خب دفتر نیستیم باز چه کنم الان مرم انتصاری بود خب دیر نیه بود به نظرت باش بنفس لچه خارج از شهر میرسیم پرونده داشتم من شهر بودم رو اگام دیر نیه بود اگه اقدام نکنی گو دیر بودی و میبر نباید کار انجام بدی حالا مثلا رام تبکی سالی گلو میان و شکایت میکرد و بچه دوزی مثلا هیچ حالا اصلا من حالا خوش نیستن مشغول ناری ایگو شدم کی ایگو ما بچه من ساعت آوردم نام تیتون دیشان برداشتیم شده مامان قبول کنن و تو بعد دیگه یا باید خونه نبینی یا بیا کل بتون فعلا با وکیل مشورت کن باشه Uerte, pusat. Zaraš, ne? ها نداره در این پنکو به اندازه هر 115 تا یه ذره با کوچولو واسه ایتی باشه این پنکو بری پنجشون؟ آره میگم ازش میکنم ساخترش نکنی؟ آره قبلش بسیار 115 تا بابا بچی بخوای تخته ایش کنی؟ آه نه بابا حواست جمع نه 115 تا اندازش کم کشش صافیه؟ 3 تخته رو بیا این چه دختی کنشه؟ آه 25 50 سانت بلش بیا پایین با پنج بیشتر؟ قیچیش کن بلش بیا نه حالا یه دستا بینه پایینش میبرم این دستا بینه ها بیا کارنده
بچی بیام از ایدر نکنه روش بزنیم یا بچینم دست برم پشت یا ما خوشم نه این مال دارید کنایی همه گفت نه؟ این دست لباس آورد باید ما خوش؟ یه دست یه خانه گفتم یه دست بلوس آورد سی خانه گفتم نمیخورم ارزو سشو تو سشو کورو کلیسونشو آدرس دارم گرمی لباس ابشمی ایده 6 تا 6 پوسا صندلیتم زندگی مسابقه çünkü ben bu evimizden خوبه بتا درزه چرخ زیاد کنم خوبه داره ها میشه یک ایگم احساس کنم کشیده یو